سلام عرض میکنم خدمت همه همراهای همیشگی کانال. امیدوارم حالتون خوب باشه. خوش اومدید به جلسه 103 از دوره جامعه ICDL و 43مین قسمت از کاملترین و بروزترین دوره ورد. تو این جلسه از تب ریویو میخوایم بریم سراغ گروه ترکینگ یا همون پیگیری. پیگیری از چی؟ اصلا ترکینگ چیه و اصلا چرا مهمه برامون؟ اهمیت این گروه از اونجاست که گروه ترکینگ و ابزاراش وظیفه‌شون و کاربردشون مدیریت تغییرات تو سند وردمونه. تو ورد وقتی شما یه متنی رو ویرایش میکنید به صورت پیش‌فرض تو حالت عادی ورد هیچ تاریخچه‌ای یا تغییرات نگه نمیداره. یعنی اگر جمله ای حذف بشه، اضافه بشه یا تغییری تو فرمتش داده بشه، هیچ کس نمیفهمه چه کسی تو چه زمانی اون متن رو حذف، اضافه و یا تغییر فرمت داده. اما ابزار ترکینگ برای ورد حکم دوربین مدار بسته‌ای رو داره که روی متن تنظیم شده و داره همه چیز رو ضبط میکنه، اینکه چه کسی چه چیزی رو تو چه زمانی تغییر داده. به همین دلیله که تو اسنادی که به صورت گروهی قرار روش کار بشه خیلی اهمیت پیدا میکنه. تو پایان نامه ها، تو قراردادها، مقالات علمی، کتابا و یا کلا هر پروژه‌ای که قرار تیمی کار بشه استفاده از ترکینگ حیاتیه. پس در نتیجه ما به کمک این گروه میتونیم تغییرات رو سند ردیابی و رصد کنیم و همینطور تغییرات رو اکسپت یا ریجکت کنیم. حالا که با وظیفه این گروه آشنا شدیم بریم که آموزشش رو استارت بزنیم. اما قبلش دوستان برای اطلاع از دوره های دیگمون، فایل مورد نیاز یا اخبار کانال، حتما کانال تلگراممون رو دنبال کنید. آدرس کانال که همین الان پایین تصویر اومده براتون، لینکش هم تو دیسکریپشن و کامنت اول میذارم براتون. خب بریم شروع کنیم. برای اینکه بهتر متوجه این مبحث بشین من از قبل 2 سند اینجا دارم. یکیش که یه سند خامه که این باشه، منظورم از خام اینه که هیچ کاری روش انجام نشده، فقط این متن تایپ شده. یه نسخه دیگه هم که این باشه همون سند قبلیه، با این تفاوت که دادم همکارام یه بازنگری توش انجام بدن، ویرایشش کردن، پسم دادن. حله. حالا بریم سراغ اون سند خاممون تا ترک چنج رو بررسی کنیم. خب اصلا از کجا به این گروه دسترسی داریم؟ تب ریویو، گروه ترکینگ. اما ما توی این جلسه با گروه مارکاپ هم آشنا میشیم. از اونجا که برای آموزش ترکینگ به یه سری از ابزارهای مارکاپ نیاز داریم، پس کلش تو همین جلسه بررسی میشه که اما اینکه چیز خاصی هم نداره. بریم شروع کنیم. ما قبلا به کرات دیدیم که تو ورد میتونیم یه متن رو پاک کنیم، مثل همین کاری که الان من کردم، اضافه کنیم و یا تغییر تو فرمتش ایجاد کنیم و هیچ اثری، هیچ تاریخچه‌ای از این تغییرات به جا نمیمونه. الان من این متن رو سیو کنم، نفر بعدی بیاد بازش کنه، از کجا میفهمه من یه چیزی رو پاک کردم، اضافه کردم یا تغییر دادم؟ اصلا بفهمه از کجا میدونه کار من بوده، کی انجام دادم؟ خب الان شما تو خونه ای یه لپتاپ یا کامپیوتر دسکتاپ داری، یه رمزی هم روش گذاشتی، شاید هم اصلا نکردی این کارو، ولی پیش خودت داری میگی غیر از خودم که کسی دسترسی به این سیستم نداره. ته تهش یکی از اعضای خانواده ورود کرده دیگه، اونم چی کار میخواد بکنه با فایل ورد من؟ پس ترک چنج اونقدر مهم نیست. عزیزم دیده تو انقدر محدود نکن. فرضاً پس فردا تو دانشگاه یه پروژه مشترک میدن بهتون، باید چند نفری روش کار کنید. یا اصلا مهمتر از اون، شما وقتی میری توی یه شرکت کار کنی، همه شرکت‌ها یه جایی دارن به اسم فایل سرور که شما اطلاعاتتون رو باید اونجا ذخیره کنید. بعد همکاراتون هم به همونجا دسترسی دارن. بعد یکی بیاد فایل شما رو تغییر بده، از کجا میخوای متوجه بشی که تغییر پیدا کرده؟ یا اصلا متوجه بشی از کجا میخوای بفهمی کار کیه؟ پس برای همین چیزاست که ترکینگ اهمیت داره. حالا چجوری باید فعالش کنیم؟ هیچی، فقط باید انتخابش کنید. به همین سادگی ترک چنج رو سند شما اعمال شد. همین. امیدوارم یه آموزش هم به کارتون اومده باشه و تا یه جلسه دیگه فعلا خدا نگهدار. اوکی گفتم ساده است این جلسه، ولی دیگه نه در این حد. دیدین که با انتخاب ترک چنج خیلی راحت فعال شد. ولی یه نکته ای رو همین اول کاری میشه متوجه شد. شما زمانی که ترک چنج رو فعال میکنید، تغییراتی که تو گذشته انجام دادید، مثل این موارد، اینجا یه یکی از داشتیم، اینم که اصلا کلا تغییر فرمت دادم، این موارد رو بهتون نمایش نمیده ها. از اینجا به بعد دو میشه فهمید، از لحظه فعال سازی به بعد.
یادتونه گفتم ترکینگ مثل دوربین مداربسته تو ورد میمونه. زمانی که شما فعالش میکنید انگار تازه دوربینه شروع کرده به ضبط و از این به بعد همه تغییرات رو براتون ضبط میکنه. بریم یه تست بگیریم. من میخوام هدرام یا همون عناوین اصلیم رنگشون مشکی باشه نه قرمز، بولد باشه، سایزش هم 14 باشه. زمانی که من شروع کردم به تغییرات یه خط قرمز تو سمت چپ متن ظاهر میشه که نشون میده تو این بخش یه سری تغییرات وجود داشته و ورد برامون علامت گذاری کرده. یا اینجا کلمه یکی از رو حذف کرده بودیم، دوباره می نویسمش تا بشه به عنوان یکی از الزامات اصلی مطرح شد. یا مثلا تو این یکی پاراگراف احساس میکنم رمزنگاری داده ها اضافیه، پاکش میکنم تا جمله بشه امنیت سیستم از طریق احراز هویت چند مرحله‌ای تامین شده است. نمی‌بینیم که باز همین علامت رو به نشونه تغییرات تو اون بخش داره بهمون نشون میده. خب ما از کجا متوجه بشیم تغییرات این بخش چی بوده؟ اینجاست که باید بریم سراغ گروه مارکاپ. وظیفه گروه مارکاپ کنترل اینه که این نشونه های ترک چنج چجوری نمایش داده بشن و اولین ابزارش یعنی دیسپلی فور ریویوینگ دقیقا همین کارو داره برامون انجام میده. 4 تا حالت داره که به صورت پیش‌فرض روی گزینه سیمپل مارکاپه. سیمپل مارکاپ همینیه که اینجا دارید میبینید دیگه، خیلی مینیمال، فقط یه خط قرمز میذاره کنار تغییرات که فقط بدونید کجا تغییرات انجام شده، از دیتیل خبری نیست. ولی مورد بعدیش یعنی آل مارکاپ همه تغییرات رو بهمون نمایش میده، هر کدوم رو به یه شکل. مثلا اون کلماتی که تغییر فرمت داده شده مثل مقدمه، تو این پینی که این بغل برامون باز میشه با جزئیات بهمون میگه که مثلا این یه مورد داره میگه چه کسی چه زمانی اومده تغییرات رو انجام داده، سایزش شده 14، بولدم شده. رنگش هم نگاه کنید نوشته اوتو هم مشکی منظورشه. متنی که اضافه شده با رنگ بنفش، نگاه کنید میبینید داره بنفش نشون میده و زیرش خط کشیده، آندرلاین هم داره. و متنی که حذف شده اونم باز با رنگ بنفشه ولی این سری استرایک ترو داره، روش خط کشیده شده. بچه‌ها احتمالا شما تو خونه زمانی که دارید تمرین میکنید این خطوط رو به رنگ قرمز بهتون نشون بده. اینکه چرا الان داره برای من بنفش نشون میده حالا جلوتر متوجه میشید علت داره. البته خیلی مسئله مهمی هم نیست این رنگا جای دیگه اهمیت پیدا میکنه، جلوتر متوجه میشید. بگذاریم اینو الان بذاریم کنار. یه نکته ای رو میشه متوجه شد. الان مسئله مهمتر چیز دیگه است. شما زمانی که ترک چنج رو فعال میکنید اگر یه متنی رو حذف کنید فقط بهتون نمایشش نمیده، پاک نمیشه، نمایش نمیده. وگرنه من که رمزنگاری داده ها رو که حذف کرده بودم. پس اینجا چیکار میکنه؟ یکی از ویژگی‌های ترک چنج دقیقاً همینه که اگر شما سند رو دادید به همکارتون روش کار کنه، اگر چیزی رو برخلاف میل شما پاک کرده باشه میشه بعداً برش گردون. ولی شاید الان براتون سوال بشه که خب شاید ما واقعاً این یه بخش از متن رو نخوایم، الالبد باید بمونه؟ نه، میشه حذفش کرد، جلوتر یادش میگیرید. آقا خلاصه تو حالت آل مارکاپ همه تغییرات رو میشه دید و متوجه شد چه کسی چه زمانی چه تغییراتی رو انجام داده، تغییرات چیا بوده. دیگه چه گزینه هایی داره نو مارکاپ؟ تو این حالت تغییرات وجود داره، میبینید؟ یا این بخشی اضافه شد یا اینجا که حذفیات داشتیم، تغییرات وجود داره ولی ترکینگ رو به شما نمایش نمیده. یعنی اگر تو این حالت سندتون بده دست نفر بعدی که قراره روش کار کنه اصلا متوجه نمیشه که ترکینگ فعاله. یعنی خوراک مچگیریه این حالت نو مارکاپ. و در نهایت اورجینال، زمانی که انتخابش میکنید سند رو به آخرین لحظه قبل از فعال کردن ترک چنج میبره و اون نسخه اصلی رو به شما نمایش میده. ما سندمون این شکلی بود دیگه قبل از اینکه ترک چنج رو فعال کنیم. حالا من حالت نمایشش رو برمیگردونم روی حالت مارکاپ تا ما بقیه گزینه ها رو هم بریم بررسی کنیم. اما قبل از اینکه بریم سراغ شو مارکاپ یک کامنت هم به متنم اضافه کنم که کامل با همه موارد شو مارکاپ آشنا بشید. قبلا با گروه کامنت آشنا شده بودین دیگه، پس دیگه توضیحی در رابطه باهاش نمیدم، فقط یک کامنت درج میکنم.
برای مثال این قسمت رو انتخاب کردم، یه کامنتی براش می نویسم. خب حالا بریم سراغ شمارکاپ. اصلا کاربرد این بخش چیه؟ گزینه هایی که توی این منوی کشوی وجود داره به ما امکان فیلتر کردن تغییرات رو میده. یعنی چی؟ دقت کنید، اینجا ما تغییراتی به اون صورت نداریم، رو همین حساب راحت میشه تفکیکشون کرد. ولی اگر یه زمانی میزان تغییرات خیلی زیاد باشه، مثل اینجا، یه مقدار تفکیک کردن تغییرات از هم خب سخت میشه. در اون صورت این موارد خیلی میتونه کمک کننده باشه. حالا مواردش چیه؟ دونه دونه توضیح میدم. خب بریم شروع کنیم. بچه ها، قبل از هر چیزی من اصلا یه چیزی رو براتون شفاف سازی بکنم، چه تو سند قبلی چه تو این سند. چرا من اومدم کامنت رو درج کردم؟ علت داره. اگر شما دارید از نسخ قدیمی استفاده میکنید، مثلا مثل مایکروسافت آفیس 2019 16 یا قبلتر، زمانی که شما شو مارکاپ رو باز میکنید، انتخابش میکنید، یه گزینه بیشتر از این داره. اولین گزینش کامنته. اگر تیک کامنت رو بردارین، کامنت های حاشیه صفحه رو دیگه بهتون نمایش نمیده، مخفیش میکنه تا جا برای تغییرات دیگه باز بشه. حالا چرا تو نسخ قدیمی این گزینه بود الان نیست؟ تو نسخ قدیمی مثل 2019 کامنت رو میومد این داخل این پینه اینجا بهتون نشون میداد. الان توی 2021 اومده کلن این قضیه رو اصلا جداش کرده، یعنی کامنت رو دیگه توی این پینه به شما نمایش نمیده، میندازتش بیرون، میاد اینجا بهتون نمایش میده. برای همین گزینه‌اش هم این اول برداشته. یعنی الان شما 2019 اگه داشته باشید، این بالا این گزینه، یه گزینه دارید میبینید به اسم کامنت که ما اینجا نداریمش. برای همین من این کامنت رو اضافه کردم. حالا الان اصلا میرم ورش میدارم که دیگه بهمون نمایشش نده، اصلا دلیتش هم میتونم بکنم چون برامون مهم نیست، اصلا ربطی هم به درسمون نداره. من فقط اینو اومده بودم اضافه کرده بودم که بچه ها اگر دارید از نسخه های قدیمی استفاده میکنید نگید این گزینه چیه اینجاست، چرا خب این ندارتش رو توضیح نمیده. علتش این بود. پس بریم سراغ اولین گزینه‌ای که اینجا داریم میبینیم، احتمالا شاید رو سیستم یه سریاتون دومیش باشه، اینسرشن اند دلیشن. اگر تیک این گزینه رو بردارین، تغییرات متنی رو بهتون نمایش نمیده. یعنی هر آن چیز که اضافه و یا حذف شده رو دیگه بهتون نمایش نمیدهد. مورد بعدیش فرمتینگه. اگر تیکش رو بردارید، تغییرات مربوط به فرمت، اعم از سایز و نوع فونت و بولد و ایتالیک و رنگ و تغییراتی از این دست رو دیگه بهتون نمایش نمیده. و اما بالانس، همونطور که از آیکونش میشه فهمید، منظورش از بالانس این کادرای تو پین بغله، تو این حاشیه بغله. اگر گزینه شو ریویژنز این بالانس رو انتخاب کنید، تغییرات فرمتی و علاوه بر اون حذویات رو هم میاره داخل این حاشیه سمت راست کاغذ بهمون نمایش میده. اگر show all revisions in line رو انتخاب کنید، میاد همه تغییرات رو داخل خود متن بهتون نمایش میده، غیر از تغییرات مربوط به فرمتینگ، مگر اینکه موستون رو روی اون بخشی که تغییرات انجام شده ببرید، یه کاد باز میشه براتون تغییرات رو توضیح میده. و در نهایت show only formatting in balance که همون حالت دیفالت نمایشه. تغییرات فرمتینگ تو حاشیه، تغییرات مربوط به حذف و اضافه متن داخل خود متن اصلی. دیگه چی؟ یه گزینه هم داره به اسم specific people، افراد خاص. به طور خاص میتونه فقط تغییرات یک نفر رو ترک کنید. تو حالت عادی روی گزینه all reviewers که هر کسی هر تغییری ایجاد کرده رو سند نشون میده که تو این سند 2 نفر روش کار کردن. اول دادیم آقا هاشم تغییرات ایجاد کرده، بعد فرزین نظری روش کار کرده. بچه ها این فرزین نظری این سیستم نیست، یه سیستم دیگه است. بعد الان فرستادم برای منی که نفر سومم. یه نکته که حالا قبل‌تر هم گفتم جلو بهش اشاره میکنم. تغییراتی که آقا هاشم داده رو با رنگ قرمز نشون میده.
تغییرات فرضی نظری رو با رنگ آبی و اگر من که نفر سومم یه تغییری ایجاد کنم داره با رنگ بنفش نشون میده. یعنی اینجوری هم میشه فهمید که کی چه تغییراتی ایجاد کرده و الان متوجه میشید چرا من روی اون یکی سند زمانی که داشتم یه سری تغییرات ایجاد میکردم داشت با رنگ بنفش نشون میداد. شما اگر نفر اول باشید که دارید تغییرات ایجاد میکنید قطعا با رنگ قرمز بهتون نشون میده. خب پس چی شد؟ ما از تفکیک رنگ هم میتونیم بفهمیم که چه کسی چه تغییراتی ایجاد کرده، ولی اگر حجم تغییرات زیاد باشه تفکیکش مقدار سخته دیگه. در اون صورت میتونیم بیایم از اسپسیفیک پیپل نگاه کنید. الان منم اضافه شدم، آیتی من به عنوان نفر سوم اضافه شد. فرض نظری لپتاپم بود، این آیتی منه سیستم خونه است، خب سیستم دسکتاپمه. خب حالا از اینجا در این صورت میتونیم از اسپسیفیک پیپل تیک اون نفراتی که نمیخوایم تغییراتشون رو ببینیم برداریم. آل ریویورز هم که اگر دوباره بزنی دوباره همه اون تغییرات رو بهتون نمایش میده. خب حالا کنترل زد هم بزنم که اصلا تغییراتی که خودم ایجاد کردم و حذفش کنم دیگه به کارم نمیاد. تا بریم سراغ آخرین گزینه این گروه یعنی ریویوینگ پین. این هم کاربردش به این صورتی که یه پین باز میکنه که هم میتونه عمودی باشه هم افقی، هیچ فرقی تو نوع اطلاعات داخلش نمیکنه، نوع نمایششه که فقط فرق میکنه. میاد داخل این پین تعداد دقیق تغییرات، لیست همه حذف و اضافه ها، نام ویرایشگر رو به همون نمایش میده و حتی انتقال سریع به اون تغییر رو هم برامون فراهم میکنه. همین دیگه گروه مارکاپ چیز خاص دیگه ای نداره. تمام موارد اصلیش رو با هم دیگه بررسی کردیم. وقتشه که بریم سر اصل مطلب یعنی گروه ترکینگ. بریم یه سناریویی رو در نظر بگیریم. همیشه همه چیز که گل و بلبل نیست. مثلا شما دارید با یه تیم کار میکنید، همه رفیقاتونن، به هم اعتماد دارین. ترک چنج رو صرفا فقط به خاطر اینکه متوجه بشین کی با چه بخشی مشکل داشته و ویرایشش کرده فعال کردید. ولی یه زمان هست شما دارید با یه غریبه یا کسی که بهش اعتماد ندارید کار میکنید. پیش خودتون میگید نکنه طرف بیاد ترک چنج رو غیر فعال کنه. بچه ها کلید میانبر ترک چنج کنترل شفت ایه. شفت کنترل شفت ای، کنترل شیفت ای هستش. من الان با کلید میانبراش غیر فعالش کردم. آره داشتم میگفتم نکنه بیاد غیر فعالش کنه، یه سری بخشا رو حذف کنه بعد دوباره این قابلیت رو فعالش کنه. خب در اون صورت که من اصلا متوجه تغییرات نمیشم. من از آخر این پاراگراف یه جمله کامل رو حذف کردم دیگه. با اینکه ترک چنج فعاله شما نشونه میبینید؟ نه. پس تو حالت عادی به همین راحتی میشه دورش زد، مگر اینکه از این قسمت پایین ترک چنج نگاه کنید، دو بخشیه دیگه، از این پایین گزینه لاک ترکینگ رو انتخاب کنید. در این صورت میتونید ابزار ترک چنج رو براش یه پسورد انتخاب کنید. من یه رمز میذارم، تکرارش میکنم، اوکی، و تمامی ابزارهای حیاتی گروه ترکینگ از کار میفته، لاک میشه دیگه. در این صورت اگر سندتون دست هر کسی بیفته تا زمانی که رمز ترک چنج رو نداشته باشه هر تغییری که ایجاد کنه شما متوجهش میشید و نمیتونه خود ترک چنج رو غیر فعال کنه. نمیتونه از این دوتا ابزار اکسپت و ریجکت هم استفاده کنه. حالا فرضاً این سند رفت، کاراش انجام شد، برگشت پیش خودم، تغییرات رو دیدم. حالا وقت چیه؟ وقتشه که نظرمون رو در رابطه با این تغییرات روی سند اعمال کنیم دیگه. چجوری؟ به کمک accept و reject. اگر تغییرات رو قبول دارین accept، اگر نمیخواین reject. به چه شکل؟ الان که غیر فعاله، برای فعال کردنشون باید رمز رو وارد کنیم. چجوری؟ از همین قسمت پایین ترک چنج لاک ترکینگ رو دوباره انتخاب میکنم تا آنلاکش کنم، رمز رو وارد میکنم و همونطور که میبینید قابلیت های گروه ترکینگ مجددا فعال شد. از همون اول سند شروع میکنم و میرم سراغ اولین تغییری که حاج هاشم اعمال کرده. چی کار کرده؟ میبینیم که سایزش رو 14 کرده، بولدش کرده. خب برای عنوان خوبه، میپسندم، اکسپت رو میزنم. چه اتفاقی افتاد؟ اون تغییر مورد قبول واقع شد.
دیگه مشخصاتش رو به ما نمایش نمیده و رفت سراغ تغییر بعدی. شاید پیش خودتون بگید تغییر بعدی چرا هیچی نیستش؟ اون لحظه که داشتم تغییرات رو انجام میدادم اون اسپیس جلوی مقدمم تغییر فرمت داده شده، برای همین داره مشخصات اونم تو ترک چنج نمایش میده. اصلا اینو ریجکتش میکنم. میتونستم اکسپتش کنم، یه اسپیس بود دیگه، چیز خاصی نبود اصلا. ولی در مجموع زمانی که ریجکت رو زدم چه اتفاقی افتاد؟ اون تغییرات نادیده گرفته شد. ریجکت کرد، رفت سراغ تغییر بعدی که یکی از هستش که اضافه کردم، یه موردیه که اضافه شده. اینو میخوام باشه. متنمو قشنگ کرده. ولی قبل از اینکه اکسپت رو بزنم برم این قسمت پایینش رو انتخاب کنم ببینم دیگه چه مواردی داره. اولیش accept and move to next. دقیقا همین اتفاقی که چند لحظه قبل افتاد. تغییر رو قبول کرد و موو کرد، حرکت کرد رو تغییر بعدی. گزینه دومش accept this change. تغییر رو accept میکنه ولی دیگه موو نمیکنه رو تغییر بعدی. گزینه بعدیش accept all changes، یعنی همه تغییراتی که تو کل سند هست رو accept کن. و در نهایت accept all changes and stop tracking، همه تغییرات رو تو سند accept کن. خب تا اینجاش که دقیقا مثل قبلیه، ولی بعدش stop tracking، بعد از اینکه همه تغییرات رو accept کردی tracking هم غیر فعال کن، ببندش. خب من اگر این دوتا گزینه آخر رو انتخاب کنم دیگه نمیتونم موارد ریجکت رو یا این دوتا گزینه رو براتون توضیح بدم دیگه. پس چیکار میکنم؟ همون گزینه accept and move رو انتخاب میکنم تا برم سراغ تغییر بعدی. یکی از هم به جمله من اضافه شد و دیگه به صورت ترک چنج نمایشش نمیده، جزئی هم متن شد. بریم سراغ تغییر بعدی. تغییر بعدی یه تغییر از نوع فرمته که فرضین اومده فونت کالرمون رو سبز کرده، نوع فونت هم بی تیتر کرده. فرضاً من با این تغییر حال نکردم، پس میخوام ریجکتش کنم. اما چه گزینه های دیگه ای در اختیارم قرار داده؟ ریجکت and move to next. خودش هم انتخاب میکردم همین کار رو برام انجام میداد. میگه تغییرات رو ریجکت کن، برو سراغ تغییر بعدی. ریجکت چنج مثل بالاییه ولی دیگه نمیره سراغ تغییر بعدی. ریجکت all changes، همه تغییرات تو سند ریجکت کن، نمیخوامشون. و در نهایت reject all changes and stop tracking، همه تغییرات رو ملغا کن و tracking هم غیر فعال کن. من همون reject and move رو انتخاب میکنم. دقت کنید چه اتفاقی افتاد. متن برگشت به حالت سابقش. باز یه بار دیگه همین گزینه رو انتخاب میکنم تا تغییراتی که روی اسپیس هم الکی اعمال شده اونم غیر فعالش بکنه، نمیخوامش. حالا میخوام برم سراغ این دوتا گزینه next و previous، بعدی و قبلی. next رو اگر انتخاب کنم ما رو میبره رو تغییر بعدی و اگر پریویوس رو انتخاب کنم ما رو به تغییر قبلی انتقال میده. همین، خیلی چیز خاصی نیست. حالا این تغییری که الان روشیم چیه؟ فریمورک به صورت جدا نوشته شده بود، پاکش کرده سر هم نوشته. خب مثلا من از اینجا به بعد متن هر تغییری که ایجاد شده کاملا موافقم باهاشون. میتونم بیام تو این بخش accept all change رو بزنم و همه تغییرات رو تایید کنم. و اگر باز کسی تغییری تو متن ایجاد کرد مثل اینجا، من متوجهش میشم. میبینید؟ یعنی اومد تا اینجا تغییرات رو تایید کرد، اینجا به بعد و دیگه هر اتفاقی بیفته من متوجه میشم. ولی حالا کنترل زد رو میزنم. اگر بیام گزینه آخر رو انتخاب کنم، نگاه کنید ترکینگ هم غیر فعال شد. الان نگاه کنید پاکش کردم، میبینید دیگه به من نشون نمیده چون ترکینگ هم غیر فعال شده. حالا بازی کنترل زد بزنم برگرده و همین، اصلا نیاز هم کنترل زدم بزنم اینو برگردونم. همه موارد گروه ترکینگ هم بررسی شد. این بود از دو گروه کاربردی ترکینگ و مارکاپ که به طور کامل براتون با مثال توضیح دادم. بچه ها برای این جلسه زمان زیادی هم من گرفته شده، از آماده کردن این تمرینات تا رکورد و آپلود و تایید گرفتن ویدیو از MCN و سئو ویدیو و موارد این چنینی. پس ممنون میشم اگر شما هم هوای ما رو داشته باشین و در وهله اول این ویدیو رو حتما داخل کانال خودمون ببینید و از دانلود کردن ویدیو جدا خودداری کنید و در وهله دوم با لایک ویدیو و معرفی ما به دوستان و اطرافیانتون ازمون حمایت کنید.
حتما پای سیستم خودتون تمرین کنید و اگر سوالی داشتید کامنت بذارید، حتما سعی میکنم جواب بدم. مراقب خودتون باشید و تا جلسه بعدی فعلا خدا نگهدار.